همه روز انسان می گذرد، گهی با شادی و گهی کنار غم. اما وقت برایم زیاد انسانها را شناسان که برایم دوست و که دشمن جان بوده است. نفران شکست دادنی هم بودند که سالیان زیاد کنارم بوده و دردناکترین نقطه‌ام را خوب آموختند. اما بار کج هیچگاه با منزل نمی رسد. تنها دلم برای زود باور بودن خودم تنگ می شود و می سوزد. چقدر ساده بودم، به سنجش همه را در کنارم دیده دوست گمان کردم و درد دل گفتم. ندانستم که روز بعد شکستن من سخت‌ترین کوشش ها را میکنم. همه‌اش گذشت. بر گذشته صلوات. با گذشت وقت همه زخم ها شفا یافتند، جز زخم های تیغ زبان نفرانه در قلبم باقی ماندند که نزدیکترین انسان می دانستمشان. دوستانی که پی نابود کردنم جهد کردم جنسی لطیف نبوده، بلکه مردان زن صفت آشکار شدم. ولی من زمان دوستان قلبکیم را شناختم که در گرداب مشکلی درمانده نیاز به یاری آنها داشتم. دوست از گیرم نشد، بلکه تماشابینم بود که چگونه در این اثنا غرق می شوم. رحم دشمن اومد به حال من و دست یاری به سویم دراز کرد. اما دوست نه، من شکستم. آره شکستم، اما نریختم. دوباره باز به پا خیستم و اینک زینه به زینه قدم میگذارم به سوی امید و آرزوهای شیرین.